سلام. این جلسه میخوایم ببینیم که به این بپردازیم که آزمون تف کانادا یا تف کبک، قسمت اسپیکینگ، قسمت انگار صحبت کردنش به چه شکله براتون توضیح بدم. من خودم مدرس و ممتحن رسمی آزمون تف هستم و اینکه خب تمام مطالب مهمش رو براتون توضیح میدم و این فایلی که ما اینجا میبینیم، این فایل رو من از خود مرکز آزمون تف برداشتم که خب به زبان فرانسه است و براتون توضیح میدم. حالا میبینیم که به چه صورت هست. برای آزمون تف که در از تست دیوالواسیون دو فرانسه هست. تست دیوالواسیون دو فرانسه یعنی تست ارزیابی اون مهارت زبانی فرانسه تون. قسمت اپروو دکسپرسیون اورال که قسمت بخش گفتاری آزمون هست و میبینیم که چند تا مثال هم توی این فایل هستش. حالا بعد من این رو روی سایت میگذارم و میتونید دانلودش بکنید. سایتمون هم که من اینجا بنویسم www شو نزدین، اصلا مهم نیست، testlang.com. این testlang.com آدرس سایت هستش. خب من میام صفحه دوم باز میکنم. اینجا نوشته که پرزنتاسیون دو لپروو، که اصلا معرفی بکنید که این آزمون شفاهیش، این قسمت اسپیکینگش چی هست و قرار شما چیکار بکنید توی این بخش. کلن یه ربع بیشتر نیست، یعنی شما کلن قراره یه ربع صحبت بکنین و توی این یه ربع ممتحن متوجه بشه که سطح زبان شما چی هستش. خب دو تا اکتیویته، دو تا فعالیت داره اینجا که حالا میگیم سکسیون A، سکشن الف و سکسیون B، سکشن B. سکسیون A که زمانش 5 دقیقه است و در واقع شما فقط باید سوال بپرسید. حالا میگه تیپ دو دوکومان، une publicité ou une annonce de la vie quotidienne. شما اون متن امتحان رو که بهتون میدن در واقع یک آگهیه یا آگهی تبلیغاتیه راجع به اون زندگی معمول و زندگی روزمره است. قرار نیست مثلا یک متن علمی باشه، یه چیز عجیب غریب باشه، همون چیزی که طول روزمره آدم باش سر و کار داره. ممکنه این آگهی ها رو اصلا حالا اگه کانادا زندگی میکنین مثلا توی آگهی های والمارتی، کاسکوی یا حالا هر جای دیگه اینو ببینین. یا حالا مثال زده تو اینجا، مثلا گفته که افت دامپلوا باشه، یک پیشنهاد شغلی باشه، افت سرویس باشه، یه خدماتی باشه، تفریحی باشه، لوژمان باشه، یعنی راجع به اجاره کردن، مثلا اجاره کردن مسکن باشه. من تحت لفظی اینا رو ترجمه نمی‌کنم، مثلا میگم لوژمان خودش یعنی خب یک جایی که آدم یا میتونه خونهش باشه، یک آپارتمانی باشه یا خونه‌ای باشه. ولی وقتی که اینجا میگه لوژمان، صورت سوالا به این صورته که شما معمولا آگهی اجاره مثلا یک واحد آپارتمان یه چیزی هست که بهتون میدن. این اصلا متن چیه اون آگهی است. من اصلا اینکه بدونم چی قراره، راجع به چی میخوام صحبت بکنم، این خودش کلی از قضیه حل شده است. چرا؟ چون اینکه خب از روی این من متوجه میشم که قراره که چه کلماتی رو برم کار بکنم، چه دایره لغاتی رو روش مانور بدم، برم اینا رو یاد بگیرم، حفظ بکنم. خیلی کمکم میکنه که بدونم که اصلا قراره روی چی کار بکنم.
Objectif que هدف این بخش obtenir des informations concernant ce document است. یعنی شما قراره که اطلاعات بگیرید راجع به این آگهی که به شما میدن. پس تو قسمت سکسیون A شما قراره که سوال بپرسی 5 دقیقه و اطلاعات بگیری. کنسین تیپ، یعنی اون صورت مسئله‌ای که اونجا می‌نویسه، سوالی که می‌نویسه این شکلیه. حالا جای ایکساش مثلا اون موضوعی که بهتون میدن میذارن. Vous avez lu une annonce pour X raison et vous êtes intéressé. شما یک آگهی رو دیدین واسه مثلا اجاره یک خونه و علاقه من شدین بهش دیگه، دوست دارین این آگهیه. حالا vous téléphonez pour avoir plus d'informations. شما زنگ میزنین که اطلاعات بیشتر بگیرین. این کلمات مهمه، یعنی قرار نیست که مثلا من زنگ بزنم همون چیزی که اونجا نوشته رو دوباره سوال بکنم. دیدم مثلا شاگرد داشتم که آقا اومده گفتم سوال بپرس، شروع کرده هرچی اونجا نوشته رو همون رو سوال میپرسه. یعنی شما قراره که پلوس d'information، یعنی اطلاعات اضافی قرار شما بگیری. poser une dizaine de questions، شما یه حدود 10 تا سوال قراره بپرسین. پس من استرسی ندارم که بشمارم بگم 1 2 10 تا مثلا سوال حتما بشه، میتونه یه مقدار کمتر یه مقدار بیشتر باشه، اینش زیاد مهم نیست، حدود 10 تا سوال باشه. votre examinateur و examinatrice، ممتحنتون که آقا یا خانمه، joue le rôle de votre interlocuteur و interlocutrice، یعنی نقش اون مخاطب شما رو بازی میکنه. کلا فضای امتحان یعنی این که شما داری زنگ میزنی، یک مکالمه تلفنی زنگ میزنی و قراره که سوال بپرسی و مثل مکالمه تلفنی مثلا شما یک آگهی مثلا مکانیکی چیزی دیدی، شماره رو میبینی زنگ میزنی الو، سوال میپرسی، میخوای اطلاعات بگیری دیگه، قیمتش چنده، کجایی، آدرست چیه، فلان اینه. ولی خب حالا من میگم آدرست نباید بگم آدرستون چیه، چون کلا تو قسمت سکسیون A بخش اول شما باید به صورت رسمی مکالمات فرمله، یعنی دوستانه نیست که بخوام بگم تو، باید شما خطاب بکنم که تو فرانسه میدونیم چه ووایه باید بکنم. و قسمت سکسیون B 10 دقیقه است و باز همون قضیه است، یعنی شما فرق نمیکنه، دوباره یک آگهی میدن که راجع به زندگی روزمره است با همون موضوعات، هر چی که من تو زندگی روزمره میبینم دیگه، مثلا میتونه یک آرایشگری باشه، یه خدمات رستورانی باشه، فلانی باشه. objectif présenter le document à l'examinateur، این خیلی مهمه که من objectif رو رعایت بکنم، چون این امتیاز داره دیگه، من این رعایت بکنم یا نه این امتیاز داره. اینجا گفته چیکار بکنم، حتما شما باید پرزانته بکنی لو دوکومان رو، یعنی باید این آگهی رو تعریف بکنی. چرا؟ چون تو قسمت B طرفی که ممتحن هست نشسته رو شما، این نقش دوست شما رو بازی میکنه و وقتی که نقش دوست شما رو بازی میکنه شما باید چیکار بکنیم، مثلا گفتگو هم تلفنی زنگ میزنی الو، این همچین قضیه، همچین آگهی من دیدم راجبه همچین موضوعیه، پس باید اینو برش توضیح بدیم. و argumenter pour convaincre de participer à la situation décrite، میای متقاعدش میکنی که اون کاری که تو اینجا نوشته انجام بده. مثلا راجب این هست که مثلا آگهی کلاس مثلا کلاس زبان آنلاین،
تو قراره پس زنگ بزنی دوستتون متقاعد بکنی که بیاد این کلاس آنلاین رو شرکت بکنه. و حالا قسمت جالب داستان اینه که اون باید میاد میگه که نه فلان گرونه یجوره میاد بهونه میاره و شما باید دنبال این باشی که اون رو متقاعد کنی. و صورت سالم این شکل هست که میگه که vous avez lu une annonce pour X، این آگهی رو دیدین خوندین، vous en parlez à un ami une amie کی و راجبش با دوستتون صحبت میکنه. présentez lui ce document، براش این رو آگهی رو پرزنت بکنین، توضیح بدین بهش. essayez de le ou de la convaincre de فلان، که متقاعدش کنیم که این کار رو انجام میده همونجوری که توضیح دادم. خب تا اینجا قضیه مشخص شد دیگه. پس یه 5 دقیقه شما سوال میپرسی، 10 دقیقه هم قراره توضیح بدی یه آگهی رو برای دوستت و اون رو متقاعد بکنی. بریم صفحه بعدی. خب comment l'épreuve sera-t-elle évaluée؟ اصلا چجوری این ارزیابی میشه، این آزمونه؟ L'épreuve d'expression orale du TEF est évaluée par au moins 2 correcteurs. معنیش نیست که 2 نفر نشستن جلو تو، یعنی 2 نفر این رو ارزیابیش میکنن. Qui sont des spécialistes de la didactique des langues، ils évaluent de façon objective. و اونا میان حالا به ذره برمیدارن رو چکار میکنن، از نگاه زبانی زبانشناسان میگن چیکار میکنن، این رو صحبت‌های شما رو آنالیز میکنن و بهتون نمره میدن. میگم باز من لغت به لغت نیومدم نوشته، اینجا ننوشته، ذره محتوا رو دارم براتون میرسم. La qualité et l'efficacité du discours. حالا کیفیت اصلا صحبتایی که میکنین تو قسمت اول از این لحاظ که آیا سنفارمه میکنین، دارین اطلاعات میگیرین، faire préciser ou clarifier les réponses obtenues، آیا دنبال این هستین که اطلاعات دقیق رو بگیرین، یا اگه جواب ممتحن مخصوصا میاد مثلا جواب پرتی یا مثلا گنگی، یه جواب گنگی میده، تو مثلا میگی که آدرست کجاست، نمیاد بگه آدرس دقیق بده، میگه مثلا ما 2 تا شعبه داریم. خب این هنوز جوابتون نداده، میتونی دوباره بپرسی ازش، ادامه بدی، بگی که خب مثلا من این قسمت شهر زندگی میکنم، اون شعبه‌ای که نزدیک مثلا این محله است چیه، اینجوری بیام پس من پیگیری بکنم، اطلاعات دقیق‌تر رو بگیرم وقتی که ممتحن اون اطلاعات که اون چیزی که من خواستم هنوز جوابم رو نداده، خیلی مبهم جواب داده. بعضی وقتا همش اینجوری باشه. tenir une conversation formelle، و باید فرمل باشه، یعنی ووایه بکنی، پلیما حرف بزنیم، شما خطاب بکنی، محترمانه باشه، رسمی باشه. و سکسیون B présenter une situation، شما میایی اون شرایط رو پرزنت میکنی، توضیح میدی. développer préciser ses idées، و میای حالا اون ایده‌ای رو که داری با دقت و با جزئیات توضیح میدی و دیولوپش میکنی، بهش پروبال میدی. tenir une conversation informelle، و حتما هم باید چیکار بکنی تو قسمت دوم، informel باشه یعنی دوستانه باشه، توتوایه بکنی، تو خطاب بکنی اون ممتحن رو. خب پس این سوالا رو من باید بپرسم از خودم، بگم که آیا این صحبتی که دارم میکنم اصلا طبق اون شرایط، اون سیتواسیونی که از من خواسته هست یا نیست. دوم این که آیا این حرفایی که من دارم میزنم، صحبتام اصلا واضحه،
گیج کننده نباشه، گنگ نباشه، قشنگ واضح و شفاف باشه صحبتی که میکنم. و اینکه آیا مثلا من صحبتی که میکنم خیلی کوتاهه یا نه، مثلا میام به شاخ و برگ دادم قشنگ با جزئیات دقیق اومدم این رو گفتم. چرا؟ چون حالا ممکن اصلا این چیز خیلی شاید بدیهی هم به نظر برسه یه جوابی رو که میخوام بدم، ولی تو امتحان اون کلمات، اون جملاتی که از دهنشون خارج میشه است که داره ارزیابی میشه. Les réactions aux interventions de l'examinateur sont-elles adaptées, spontanées, naturelles؟ نه کلمه خیلی جالبی اینجا نوشته. اصلا ریاکشن های شما چجوریه؟ شما وقتی که من اگه میفهمم داره ممتحن چی میگه، اگه مثلا یه قیمت پرتی داره میده خیلی گرون داره به میگه، مثلا تو قسمت سکسیون A زنگ زدم قیمت بپرسم، قیمت خیلی گرونی میده، خب من باید یه مقدار شاکی بشم دیگه، یا مثلا بگم اوه نه این مثلا گرونه چه خبر یا فلان، یا همچی چیزی بگم این گرونه این قیمتتون. پس این ریاکسیونی که من دارم نشون میدم، اون واکنشی که دارم نشون میدم، این میرسونه که من اصلا چقدر فهمیدم صحبت طرف رو و خب حساب میشه. و اینکه نتورل حرف بزنم، نیام یه سری جملات مثلا خوشگلی رو که به حساب خودم مثلا تو سطح بیلو باشه، تو سطح فلان باشه اومدم حفظ کردم فقط همینا رو بگم یا بیشتر اینا رو بگم. خب مشخصه، یعنی اگه تو بیای مثلا برای من 3-4 جمله فقط صحبت بکنی، تو این 3-4 جمله من متوجه میشم که چیا رو اصلا حفظ کردی به زور بقیه رو داری میگی یا نه مثلا خب خیلی راحت داری حرفت رو میزنی. این خیلی مهمه. پس من اگرم چیزی رو حفظ کردم جوری باشه که راحت بتونم صحبتم رو بکنم و اینجور نباشه که فقط یه سری جملاتی رو که حفظ کردم فکر بکنم و اونا رو هی سعی بکنم بگم، چون تابلوه و اصلا هیچ امتیازم واسهش شما نمیگیری برای اون صحبتایی که ناخودآگاه داره از تولید میشه ازت و داره گفته میشه، اوناست که نم. خب مورد بعد چیه؟ la richesse et la maîtrise de la langue française orale، یعنی مثلا اون قنا و اون تسلط زبان فرانسه شما توی حالت شفاهی هست که باز مهمه توی ارزیابی. اینکه لکسیک، اصلا اون لغتایی که داری به کار میبری، نه لغتای تکراری، لغتای خیلی محدود، نه، من اگه داره واژگان هم زیاد باشه میتونم لغتای دقیق‌تر و بجاتری رو به کار ببرم. La syntaxe, phrase, temps et mode etc. خب پس اینکه جملات من چجوریه، زمانها رو رعایت میکنم، گذشته، پس کمپوزه، فوتور، حالا مدها رو درست به کار میبرم سر جاش، سوبژانکتیف چی میگیم تو فارسی، مثلا میگیم وجه التزامی یا کندیسیونل، وجه شرطی. این وجه شرطی کلمش غلط اندازه، یعنی مثلا خیلی فکر میکنن که شرطیه یعنی مثلا جمله شرطی باشه، این با جمله شرطی باشه فرق میکنه. و کلا گرامر من چجوره، لپرونونسیاسیون و تلفظ من چجوریه، آیا کلمه ای رو که من دارم تلفظ میکنم مثلا قابل فهم هست یا نه مثلا یه خورده حالا تلفظم این ور اون وره ولی مفهومه خیلی فرق میکنه. و اصلا هم انتظار نیست که شما حالا مثلا مثل یه نیتیو قرار باشه صحبت بکنید، چون اصلا ته نمره این امتحانم که بگیری معادل نیتیو نیست اصلا. این سطح پیشرفته مثلا 2 هم پیشرفت تهش هم به این معنی نیست که شما
نیتیو هستی. پس یه سری اشکالات، یه سری خطاهای زبانی، یه سری محدودیت ها اصلا خیلی طبیعیه. این چقدرشه که مهمه و اون لول زبانی رو نشون میده. خب les phrases sont-elles simples, complexes, maîtrisées؟ اون جملاتی که دارم میگم خیلی ساده است، کوتاهه، یا نه جملات پیچیده است، جملات راجع به اینا با صحبت میکنم که چجور مثلا من جملات کمپلکس درست بکنیم، چجور. ولی خب مثلا جملات من اگه خیلی کوتاهن، خیلی کوچیکن، خوردن، خب یعنی که من نمیتونم جملات بزرگتری درست بکنم دیگه. خب به همون نسبتم توی نمره من تاثیر داره. تلفظ اینجا گفتم، اینا رو هم که گفتم و جست پرسی ادکان، اینا رو همینجور که داشتم صحبت میکردم اینا رو هم اینجا نوشته راجب اینا صحبت کردم. خب میگه ما یک اون گری d'évaluation داریم، یک در واقع یک جدولی داریم که تو اون نوشته، جدولم ته خلاصش اگه نه کلی معیار داره که طبق اون، یه معیار استانداردیه که طبق اون ارزیابی میشه و طبق این ما متوجه میشیم که سطح شما چی هست و در واقع نیو دو پرفورمانس گلوبال رو وقتی که شما نمره میگیری اون سطح گلوبالت رو بهت میگن، کلیت رو بهت میگن. ممکنه تلفظ من یه سطحی باشه، گرامر من یه سطحی باشه، در کل ما میگیم مثلا شما سطح فلان. که sur l'échelle du cadre européen commun de référence pour langue، که در واقع یک چارچوب مشترک، یه حالت رفرنس برای زبان ها توی اروپا هست که به نام CECR طبق این ارزیابی میشه. و اگه شما مثلا میشنوید A1 هم مثلا نمره B2 باید بگیرم یا حالا هرچی، این طبق این معیار هستش. خب یه 4 تا مثال اینجا میده، ولی خب من توی کلاس خودم خیلی سوژه‌های بیشتری کار میکنم با بچه‌ها و حالا تو اینجا ما 3-4 تاشو میبینیم راجع به اینا صحبت میکنم که این که تکراریه. مثال اول، این الان مثلا یه دونه سوژه امتحانه، اومده گفته چی؟ توی روز امتحانم اینم بگم که شما معمولا اینجوری، حالا سنتر به سنتر ممکنه یه تفاوت جزئی داشته باشن، ولی شما ممتحن که جلوت نشسته رو میز یه تبلتی هست که باش صداتو ضبط میکنه و این که شما سوژه رو، اون موضوع صحبت که قرار راجبش صحبت بکنیم روی کاغذ پرینت شده داری و عکس هم داره که این عکس باز کمک میکنه که بتونی حدس بزنی بهتر که موضوعش راجبه چی هست. توی اینجا مثلا توی این مثال یکی که خودشون گذاشتم یه عکس خاصی نمیبینیم، یه نوشته است، ولی خب اینجا میبینیم که مثلا این آگهیه که میزنن شماره میتونیم بکنیم. ولی خب تو بعضی جا مثلا ما الان بریم تو مثال بعدی، این مثلا یه دو تا تصویر داره که یه جورایی کمک میکنه که من این رو بهتر بفهمم. و معمولا هم قبل از این که شما بخواین شروع بکنین به صحبت کردن یه حدود 1 دقیقه وقت داری که بخونی، فکر بکنی راجبش. حالا درگیر این نباشین که به من کاغذ میدن بنویسم ننویسم. کلا چقدر وقت داری که
بنویسی، اصلا وقت نداری که فکر بکنی وقتی که داری صحبت میکنی. یعنی وظیفه من ممتحن اینه که تو رو به چالش بکشم، از حالت کنترل شده بیای بیرون و یه حالت اسپانتنه داشته باشی که اون چیزی که واقعا هست سطح زبانت خودشون نشون بده. و برای همین مثلا دغدغه فکری این که مثلا من یه جمله بتونم بنویسم، یادداشت بکنم، فلان بکنم نباشه، چون مثلا وقتی میکنی اون رو بخوای بشینی اون رو بخونی نگاه بکنی بیشتر اصلا به هم میرسه رشته کلام. ولی در این حد که آقا مثلا فکر بکنم ببینم که قراره چی بگم، یک سرتیتری داشته باشم تو ذهنم که راجع به فلان و فلان و فلان میخوام صحبت بکنم، همین بس. اگر واقعا بلدی میتونی صحبت بکنی، حالا هر زبانی دیگه میتونی صحبت بکنی. خب میاد میگه چی؟ میگه که vous avez lu cette offre d'emploi et vous êtes intéressé. این آگهی شغلی رو دیدی و دوست داری دیگه، حالا تمایل داری میخوای زنگ بزنی و سوال بپرسی. vous téléphonez pour avoir plus d'informations. زنگ میزنی که اطلاعات بیشتری بگیری، نه اون چیزی که نوشته. دقیقا شماره تلفنتون چنده؟ نوشته شماره تلفنتون چنده. Posez une dizaine de questions. اینا رو که میگم مثلا نه این چون خیلی دیدم، یعنی باز نکردم مثلا مطلب اونقدر، ولی اینقدر زیاد دیدم که حالا مثلا یهو میاد تو ذهنم. Posez une dizaine de questions. میگه حدود 10 تا سوال بپرسین. Votre examinateur examinatrice joue le rôle de votre interlocuteur interlocutrice. همون صورت مسئله همون، فرق نداره. پس طرفی جلوتون نشسته ممتحنه نقش این بنده خدایی رو که آگهی زده رو بازی میکنه و شما قراره باشه تلفنی مثلا داری باهاش حرف میزنی. خب نشه چی؟ urgence دیگه. recherche personne pour s'occuper d'une dame âgée à domicile. دنبال یه نفر میگردن که یه خانم مسنی که تو خونه است رو نگهداری بکنه. rémunération attractive. مبلغی هم که دستمزد میدن مبلغ اترکتیویه، جالبیه، خوبیه. horaire variable. و ساعاتش هم که خوب مشخص نیست، variable یعنی میتونه تغییر کنه، متفاوت باشه. خب شماره تلفن گذاشته، همین شما همین اطلاعات رو داریم و قراره که زنگ بزنی و سوال بپرسی. حالا ویدیو رو اصلا استوب بکن، فکر کن، یه دقیقه فکر کن ببین که چی میتونی بگی راجع به این تا باز منم شروع کنم باز بیشتر توضیح بدم. خب چه سوالاتی پرسیده؟ اول که اصلا بهتر میتونی با یه مقدمه شروع بکنی که مثلا زنگ زدم Bonjour, je vous appelle au sujet de votre annonce concernant le poste pour s'occuper d'une dame âgée à domicile. سلام میکنی، bonjour، و سلو هم نمیگی چون که فرمله. Je vous appelle au sujet de votre annonce. زنگ میزنم راجع به این موضوع آگهیتون. concernant در رابطه با چی؟ le poste pour s'occuper d'une dame âgée à domicile، راجع به موضوع آگهی. J'aimerais obtenir quelques précisions avant de peser ou j'aimerais obtenir quelques précisions concernant ce travail, par exemple. Si vous le permettez. اگه اجازه میدین مثلا میخوام یه سری اطلاعات بگم، یه سری پرسیزیون، 4 ساله اطلاعات بیشتر بگیرم راجع به این موضوع. خب چی میتونم بگم؟ شما خیلی راحت میتونی اول از سوالات کلیشه‌ای شروع کنی. این منظورم نیست که بشین کلیشه بگی ها، چون بازم همه میان همینا رو توضیح میدن دیگه و جالب نیست برای امتحان.
ولی این کمک میکنه، من یه 2-3 سال اینجوری داشته باشم تو ذهنم، کمک میکنه که استارت صحبت کردنم خیلی راحت‌تر و روونتر میتونم بزنم، یه اعتماد به نفسی بهم میده، استرسم کم میکنه و خیلی روونتر میتونم ادامه بدم. مثل این که مثلا آدرستون چیه، سوالات اینجوری، آدرس، قیمت و این سوالات اینجوری که خیلی کلی ان و خیلی جا میتونین به کار ببرین و میتونین بهتره که با اینا شروع بکنین. یا اینکه ولی خب من میگم حتما باید سوال دقیق راجع به اون موضوع بپرسم، مثلا بگم که pouvez-vous me décrire plus précisément les tâches à accomplir au quotidien. پس میشه دقیق تر اون شرح وظایفی رو که مثلا من باید دارم هر روز رو برام توصیف بکنین، توضیح بدین، بگین بهم قرار اصلا چه کار بکنم من اونجا. حالا خانم محسن هست، قرار داروهاشو بدم، قرار فقط پیشش باشم، غذا درست کنم، کار خونه رو بکنم، چه کار قرار بکنم. S'agit-il uniquement de soins à domicile ou aussi de tâches ménagères comme la cuisine, le ménage ou les courses؟ پس فقط قراره که اینو نوشتم از قبل، من اینجا میام می نویسم، مثلا اینو من باز کردم اینجا که این سوالا رو بنویسم، 4 تا سوال اینجا، یه ایده ای داشته باشیم که چی بگیم. یا اینکه اصلا وضعیت سلامتی این بنده خدا چی هست؟ Quel est l'état de santé de la dame en question? A-t-elle besoin d'une assistance médicale spécifique ou d'une surveillance constante ou یا مثلا یه قرصی دوایی یا یک مثلا پیگیری پزشکی، چی میخواد دقیقا این از لحاظ سلامتی، اولا وضعش چطور هست و ثانیا این که حالا با توجه به اینکه مسنه چه نوع مراقبتی رو میخواد. حالا اینجا مثلا 2 تا سوال پشت سر هم گذاشتم، میتونین شما 2 تا، یعنی سوال دومتون سوال اولتون رو ریزتر میپرسه. ولی خب اینا محض فقط این که یک نمونه داشته باشین، خیلی کلماتی استفاده که خودتون راحت ترین سبک جمله رو اونجور که خودتون راحت ترین درست باشه به سبک خودتون، چون یه جمله رو، یه سوال رو به چندین روش میشه پرسید دیگه. هر کسی اگه همین سوال رو به 10 نفر مختلف بدیم ممکنه 10 تا سوال مختلف در بیاد توش. Avez-vous besoin d'une personne disponible à temps plein ou s'agit-il juste d'un travail à temps partiel؟ پس من گفتین اورر واریابل، ولی این تام پلنه یا نه تام پارسیل پاره وقته، چه جوریه؟ یا تو سوقاپله، مثلا هر وقت زنگ زدیم بیا، چه جوریه؟ خب quels sont les horaires habituels? Mais malgré la mention horaire variable, parce que oui, je vois que vous avez écrit la mention, vous avez écrit horaire variable, mais quels sont les horaires habituels? Normalement, sont de quelle heure à quelle heure? Y a-t-il des quarts de nuit ou de fin de semaine? مثلا آخر هفته قرار من کار بکنم، شبم مثلا قرار اونجا باشم یا نه شب آخر هفته؟ راجب حقوق میتونین، la rémunération، راجب حقوق میتونین بپرسین، دستمزد، و اینکه برای چه مدت میخوان، لونگ ترم، کورت ترم،
کوتاه مدت، بلند مدت، یا اینکه مثلا اصلا من باید یه فرماسیون سپسیفیک، یک دوره خاصی رفته باشم، une expérience préalable avec les personnes âgées، یا باید یک تجربه قبلی رو با افراد مسن اصلا داشته باشم، یا نه هر کسی رو شما قبول میکنیم. پس این سری سوالاتی اینجوری ما میتونیم بپرسیم. و اینکه اصلا کی قراره من شروع کنم کار کردن. Enfin, à partir de quand souhaitez-vous que la personne sélectionnée commence à travailler؟ اصلا از کی قراره که اون کسی رو که شما انتخاب میکنی شروع به کار بکنه؟ به این صورت، حالا این یه دونه مثالش، چند تا مثال داره، 2-3 تا مثال داره. من یه دونه از این رفتم که فقط اصلا دستتون بیاد امتحان چی هست، ولی خب راجع به این سوژه ها باز خیلی مفصل تر میتونیم صحبت بکنیم و قلقاش چی کار بکنیم، چطور جواب بدیم، اینا رو باز بعد بیشتر صحبت میکنیم. از سکسیون ب هم یه دونه مثال داشته باشیم، قسمت ب که 10 دقیقه است و دوستانه است. اینجا من مثلا ببینم این 3-4 تا مثال هست اینجا. یه مقدار کوچکترش کنم. خب گفته که vous avez lu une offre d'emploi pour donner des cours à domicile. شما یه آگهی میبینین، آگهی پیشنهاد شغلی که کلاس بذارین تو خونه، کلاس حضوری بذارین تو خونه من. vous en parlez à une amie qui cherche le travail. راجبش با یه رفیق دوستی صحبت. présentez-lui ce document. این آگهی رو بهش معرفی میکنین، توضیح میدین براش. essayez de le ou de la convaincre de donner des cours avec cet organisme. و سعی کنین که متقاعدش بکنین. یا سعی کنین، برای نیست حتما من تهش به این برسم که من متقاعد شدم پس من نمرم خوب شد، نه من متقاعد نشدم. اصلا یه نکته جالبش اینه که من ممتحن هی قراره بهونه بیارم و اگه هی میبینی قبول نمی کنم معنیش این نیست که جواب تو مثلا خوب نبوده که حالا من هی دارم میگم نه این اصلا رول بازی اینجوریه. خب چی میگه vous avez fait des études universitaires. شما تحصیل دانشگاهی داشتین. transmettez vos connaissances. این چیزی که یاد گرفتین رو بیاین منتقل بکنین. دو متد، مثلا تیترا خیلی مهمن چون بیشترین یا مهمترین پیام یه متن توی تیتره یا تو اون خطای اول که اینجا خون. دو متد که خب اولش هم مجسکول نوشته، این اسم اون حالا کمپانی هست. اینجا توی سایت هم داریم میبینیم نوشته dometud.com. recrute des professeurs à domicile. معلم سرخونه، معلم خصوصی استخدام میکنه. souplesse، این مزایاش رو نوشته که toute matière، تو هر زمینه معلم میره، ریاضی، زبان، هرچی. bonne rémunération، حقوقش هم خوبه، دستمزدش. enfant، adolescent et adulte، هر کسی هم میگیره، کار نداره تو پیری جوونی. خب آدرس سایتش هم که گذاشته. من دوباره باز پیشنهاد میکنم شما استاپ بکنین، یه مقدار فکر بکنین، یه دقیقه‌ای، و یه چیزی تو ذهنتون آماده کنین، بعد بریم ببینیم که حالا منم براتون توضیح میدم چیکار کنم. اوکی. خب
چی میتونم بگم؟ اول که اصلا شروع میکنم با سلوتاسیونه. این دفعه بونژور نمیگم، میگم سلوت، چون قرار دوستم باشه و صد البته که طرفی که ممتحنه جلوش برگه اون آگهی رو داره و میدونه و میبینه، ولی شما وظیفت اینه که براش توضیح بدیم، مثلا نمیدونه. این خب Salut, écoute, je viens de tomber sur une annonce super intéressante d'un organisme qui s'appelle Demetude. Elle recherche des professeurs pour donner des cours à domicile. پس میگم که سلام، گوش کن، من اصلا یه آگهی دیدم، همینجوری داشتم مثلا رفتم یه آگهی دیدم به چشم خورده که خیلی هم جالبه، یک حالا ارگانی جاییه که اسمش هم دومتوده و il recherche des professeurs pour donner des cours à domicile. دارن دنبال معلم میگردن برای که آموزش بدن، تدریس کنن. Je me suis dit que ça pourrait vraiment te convenir vu ton parcours universitaire. با خودم گفتم که این اصلا برای تو ساخته شده، یعنی خیلی گزینه خوبیه برات به خاطر اون parcours universitaire، یعنی اون درسی که خوندی، رشته‌ای که خوندی تو دانشگاه. Tu as les compétences et en plus, c'est bien payé, flexible et tu choisis ta matière et ton public. T'en penses quoi? خیلی اول که خب تو مهارتشو داری، به علاوه که دستمزدش هم خوبه و فلکسیبله، منعطفه و اینکه تو اون چیزی رو که قرار درس بدی و پوبلیکت، یعنی اینکه اصلا به کی قرار درس بدی رو هم خودت انتخاب میکنه. رو من توی آگهی داشتم میخوندم کردم نوشته که یعنی که هر کسی این باشه، زیاد واضح نیست اینجا، فقط گفته enfant adolescent adulte. خب مثلا بعد فکر کردم گفتم که نه، این حالا منظورش اینه که به اینا شما میتونید، از بچه که نمیتونه درس بده. به هر حال t'en penses quoi؟ چی راجبش فکر میکنی؟ باز اومدم نوشتم، میذارم اینجا که خواستی اسکرین شات بگیری، خواستی بنویسی، هر کار داشته باشی. کلا یک استارت که میزنم اینجوری شروع کنم توضیح دادن. حالا بهتر اینه که اول اینکه شما آگهی رو وقتی جلو داری میتونی باز هم نگاه بکنی بهش چون اطلاعاتش که همش ممکنه آدم یادش نمونه، ولی سعی میکنی که از روش نخونی. میخونی حالا کلمه رو میتونی از روش بخونی، ولی جملاتش عیناً نشینی همشو از رو بخونی، چون قرار نیست شما از رو بخونی، قراره که این توضیح بدی واسه حالا با کلمات خودت، ولی حالا مشکل نداره من همین کلمه ها رو استفاده بکنم. پس روخانی نمی کنم، میام اینو توضیح میدم، کلماتش هم میتونم بگم، مشکل نداره. و اینکه خب آدرس سایتش هم نوشته، اصلا اینم میتونم پیشنهاد بدم، بگم که یه سایت هم دارن، کاغذی قلم کاغذ چیزی داری بنویسیش، بگم به مثلا میگه آره، بعد سایتش هم میخونم www.demetude.com میخونم مینویسم. ولی بعد داستان شروع میشه، حالا شروع میکنه این دیگه بهونه آوردن. ممتحن میگه که je travaille déjà à temps plein، مثلا من اصلا همین الان کار تمام وقت دارم. خب شما باید دنبال اخگونه باشی که این رو متقاعدش بکنی. پچوسی نگران اصلا این غمت نباشه. Tu peux donner des cours uniquement en soirée ou les fins de semaine. مثلا میتونی کلاس رو مثلا شب کلاس بذاری، آخر هفته کلاس بذاری. C'est très flexible. خودش نوشته بود souplesse، یعنی انعطاف پذیره، همینه دیگه، کلاس هر زمان هر موقعی میتونه باشه. پس حالا من نوشتم باز این رو به این صورت،
گفتم مثلا شاید اولیش مثلا اینجوری بگم. معمولا هم اون بهونه‌ای که اولش میاد خیلی ساده تر و خیلی ملموس تره و اگه شما بیشتر اون اولش داری صحبت میکنی به نفعته، بیشتر تایم توی این قسمت رو بگذره. خب بعدش قبول میکنه نه قرار این 10 دقیقه پر بشه. مثلا میگم که je n'ai pas de voiture pour me déplacer، اصلا ماشین ندارم بتونم برم جایی، برم خونه این مردم مثلا بهشون درس بدم. خب میتونیم بگیم که مثلا شما ممکنه از چند تا دلیل اصلا بهتر از من گیر بیاری. مثلا من دارم میگم که beaucoup d'élèves sont accessibles en transport en commun ou même en ligne maintenant. خب خیلی از شاگردا با ترانسپور ان کمون مثل اتوبوس و اینا قابل دسترس هم، میتونی با اتوبوس بری یا حتی آنلاین باشه. حالا آنلاین نگیم بهتره چون این قراره که ادومیسیل باشه، ولی خب با ترانسپور ان کمون مثلا می نویسم. من یه خط نوشتم، شما دوست داشتید بیشتر صحبت میکنیم، حتما معنیش نیست که حالا سعی یه تو جمله کافی بسه، ولی آره بس میتونی بیشتر، هرچی بیشتر صحبت کنی بهتر. یا اینکه خب بعد من در میام میگم که je n'ai jamais enseigné auparavant، اصلا من تا حالا درس ندادم. خب بگو ce n'est pas un problème، مشکلی نداره. tant que tu maîtrises bien ta matière، ce n'est pas un problème tant que tu maîtrises bien ta matière، یعنی که تا وقتی که تسلط داری روی اون رشته خودت مثلا غمی نیست، مشکلی نیست. on t'accompagne au début، همراهیت میکنن. یعنی حالا باز میتونیم بیشتر توضیح بدیم، مثلا همراهیت میکنن، مثلا یه اون فرماسیون دبی که حالا آموزش، دوره آموزشی چیزی هست و مثلا میتونی استفاده بکنی یا از معلمای دیگه کمک بگیری یا هزار چیز دیگه، اصلا یوتیوب نگاه بکنی. Je ne suis pas à l'aise avec les enfants، مثلا من در بیام بگم که نه من بچه ها راحت نیستم. Mais tu peux dire، میتونی بگی که il y a aussi des cours pour des adolescents et même pour des adultes. Tu pourrais choisir ce public-là. فقط بچه ها که نیستن، برای نوجوانا، برای بزرگسالا هم کلاس هست. اینم با سوگهی گفته. یا مثلا حالا هرچی جلوتر میریم باید این مقدار مثلا پیچیده تر بشه، مثلا بهونه‌های نمیشه گفت سخت‌تر ولی سوبژکتیو تری باشه. مثلا بگم که j'ai peur de ne pas bien gérer les attentes des parents ou des élèves. میترسم، مثلا ترس این ملموس نیست مثلا ماشین و پول، ترس مفهوم حالا دورتری. مثلا میترسم از این که نتونم خوب اون چیزی که مد نظر دارن والدین بچه ها رو برآورده کنن. خب میتونیم بگیم که l'équipe de méthode assure le lien avec les familles et peut t'aider en cas de difficulté. Il y a des conseillers en conseiller pédagogique، مثلا مشاورای تحصیلی هستن، اونا کمکت میکنن. میشه گفت. یا از این جور بهونه ها دیگه، مثلا بگم که
Je doute que ce soit vraiment valorisant à long terme. یا بگم که j'ai besoin de réfléchir à ma vocation professionnelle avant de m'engager. هزار جور بهونه دیگه میتونم بیارم که اصلا بگم من خجالتی هم je suis timide. اینا رو باید فکر بکنیم راجبشون. ممکنه همین الان من به همین زبان فارسی یکی به شما بگه قرار باشه که شما یه مقدار راجبش فکر کنید. پس این آمادگی ذهنی رو هم یه مقدار لازم داره و تمرین. حالا سوالی چیزی بود برام بنویسین. سعی میکنم همین سوالا رو اگه زیاد باشه جمعشون کنم دوباره یه ویدیو بکنم یا اینکه داخل سایت بگذارم که بتونین اینا رو دانلود بکنین و مطالب بهتری داشته باشین، بیشتر داشته باشین. البته بحث و صحبت راجع به این خیلی زیاد. این در حد یه مقدمه که فهمیدین که آزمون تف قسمت اوغل اسپیکینگش به چه شکل برگزار میشه و چی داره. این رو از زبون یه ممتحن رسمی تف و از زبون متن در واقع Le Français des Affaires de la CI Paris de France گرفتین این مطلب رو. و اینکه دیگه حالا هر صحبتی بود برام بنویسین، کامنت کنین و لایک. و حتما هم این ویدیو رو پخش بکنین به دوستاتون، کسی که امتحان دارن یا فکر میکنیم که در آینده امتحان دارن براشون بفرستین تا کمک بکنه بتونن نمره دلخواهشون رو بگیرن و سریعتر پیش برن.